به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ. اینجا کانال راز، من فراز هستم و کارگردان خداونده. عرض ادب دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی، حال دلت خوب باشه، لبت خندون باشه، فارغ از اتفاقهای روزمره، مشغولی هایی که داری، ولی امید داشته باشی. خیلی در طی روز اتفاقات رقم میخوره، خیلی از مسائل پیش میاد، اکثرا هم دلیلی نداره باب میل ما باشه. وقتی رجوع میکنیم یه نگاه میکنیم میبینیم که خیلی از مواقع اصلا باب میل ما نیست، اونجوری که ما دلمون میخواد پیش نمیره. بعضی موقع بی حوصله ایم، بعضی موقع برای خود من اینجوریه، به تمام اون چیزهای کوچیکی که میخوام وقتی میرسم یه حس حالا کچی میاد سراغم. خب کچی، حالا مثلا اینم شد، اینم به دست آوردی، باز دوباره میرم تو اون فرایند خواسته جدید، بعد خودم رو غرق اون میکنم، به دستش میارم، باز دوباره یک داستان دیگه. حالا به این نمیخوام بپردازم، خیلی از مواقع خوشاینده واقعا، خیلی از مواقع ما یاد گرفتیم که دیگه مراقبت کنیم از حال خوبمون. صحبت کردیم روزانه در موردش، اینجا بحث و گفتگو میکنیم. موقعی که باد میوزه و تو سکاندار قایق زندگیت هستی، شاید نتونی مسیر بادو تغییر بدی، باب میلت نباشه، ولی حتما میتونی بادبانو در جهت مسیر دلخواه خودت تنظیم کنی. اینم مصداقش توی زندگی اینجوریه که خیلی از مواقع، خیلی از اتفاقات رقم میخوره و من و تو خیلی باب میلمون نیست، ولی این من و تو هستیم که میتونیم نگرشمون، رفتارمون و مدیریت افکارمون رو طوری تنظیم کنیم که اون موضوع باب میل ما باشه. و این من معتقدم که یکی از پر اهمیت ترین مهارت های زندگیه. نمیدونم توی حالا علوم رفتارشناسی، توی علم روانشناسی این اسمش چیه و چی عنوان گذاری شده، سرتیترش چیه، ولی داریم مثال های زیادی داریم، خود تو هم داری. خیلی از کسانی که روزانه اینجا به صورت مرتب دارن ویدیوها رو میبینن، وقتی که حالا چه توی تلگرام چه توی کامنت ها همینجا صحبت میشه، من میبینم همتون سکاندار هستین، همتون یک ناخدا هستید، همتون اتفاقهایی رو رقم میزنید که بعضن اگر در مقام ارزشیابی بخوایم قرار بگیریم، من باید برم کنار شما، باید بیای پشت میکروفون صحبت کنی. یه فرقی داریم، حالا من وقت میذارم اینو میگم، تو داری جور دیگه خدمت رسانی میکنی. به هر حال اگر ناخدای زندگی خودت هستی، من بهت خدا قوت میگم، برات طلب خیر دارم، از خدا میخوام که بادو اگر نتونه با اهداف تو هم مسیر کنه، ولی قدرت تغییر بادبون زندگی رو بهت بده. چقدر شیرینه این اتفاق، موقعی که ببینیم چیزی باب میل ما نبوده ولی ما باهاش کنار میایم. مصالحه منظورم نیستا این که ولش کنیم، بگیم ای بابا این که نشد ولش کن، این که بتونیم هم مسیر بشیم با جریان زندگی. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهنتو آماده کنم برای دریافت پیام امروز. اگه به تازگی وارد چنل شدی، من بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم. تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه، یه گوشه ذهنت قلاب بشه، شاید یه روزی یه جایی تصمیم درست‌تر رو بتونی بگیری. اگرم از رفقای قدیمی هستی که سپاسگزار حضورت هستم. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی این که تصور کنی، تجسم کنی، تمرکز کنی روی اون چیزی که منتظر اتفاق افتادنش هستی.
مزن بر دل ز نوک غمزه تیرم، که پیش چشم بیمارت بمیرم. نصاب حسن در حد کمال است، زکاتم ده که مسکین و فقیرم. چو طفلان تاکی ای زاهد فریبی، به سیب بوستان و شهد و شیرم. چنان پر شد فضای سینه از دوست، که فکر خویش گم شد از ضمیرم. قدح پر کن که من در دولت عشق، جوان بخت جهانم گرچه پیرم. قراری بسته ام با می فروشان، که روز غم به جز ساغر نگیرم. مبادا جز حساب مطرب و می، اگر نقشی کشد کلک دبیرم. در این غوغا که کس را نپرسد، من از پیر مغان منت پذیرم. خوشا آن دم که از استغنای مستی، فراغت باشد از شاه و وزیرم. من آن مرغم که هر شام و سحرگاه، ز بام عرش می آید صفیرم. چو حافظ گنج او در سینه دارم، اگرچه مدعی بیند حقیرم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. در ابتدا راجع به این غزل اینو باید بدونیم که اطمینان داریم که این غزل 1-2 سال قبل از فوت حافظ سروده شده، زمان شاه زین العابدین، و به نوعی توی خود همین غزل داره پیش بینی میکنه فوت خودشو در ایامی جلوتر. و حافظ جالبه به زاهد رو میکنه و میگه بابا منو فریب نده، من بچه که گول نمیزنه، این وعده های نعمت های بهشت نخوا که با این وعده ها من فریب بخورم. اونجوری که تو فکر میکنی من ساده نیستم، من خودم مذهب رندی رو برگزیدم. و به نوعی داره اون آگاهی خودشو و بی‌نیازی از این دنیا رو داره به رخ زاهد میکشونه و داره بهش میگه که اونجوری هم که تو فکر میکنی نیست. و بریم ببینیم توی ابیات چی داره. تو بیت دوم جالب میگه نصاب حسن در حد کمال است، زکاتم ده که مسکین و فقیرم. میگه به یارش میگه، معشوقش میگه میزان زیبایی تو دیگه از سرحد کمال گذشته، باید دیگه زکات پرداخت کنی، باید زکات من درویش بینوا رو بدی. تو بیت بعدیش میگه چو طفلان تاکی ای زاهد فریبی، به سیب بوستان و شهد و شیرم. میگه زاهد کسی که موعظه میکنه و در واقع حالا میگه تا کی میخوای منو مثل بچه ها به سیب بهشتی و جوی عسل و شیر، این وعده های نسیه بهشتی میخوای منو فریب بدی؟ اینا خیلی به کار امروز من نمیاد. تو بیت پنجمه که خبر از اون روزهای پیری خودش داره میده توی این غزل، این که میگه قدح پر کن که من در دولت عشق، جوان بخت جهانم گرچه پیرم. میگه جام منو از شراب لبریز کن، گرچه که به ظاهر پیر و فرتود به نظر میرسم، ولی در عالم عشق یکی از خوشبختان و جوانبختان روزگارم. در واقع به نوعی اینجا معتقدم که داره به این موضوع اشاره میکنه که حالم خوبه گرچه پیر به نظر میرسم. و نمیدونم برای شما پیش اومده یا نه، وقتی که به آرامگاه میریم، وقتی که مثلا برای فوت عزیزی کسی به امامزاده مثلا سر میزنم، دقت میکنم و حسب کنجکاوی عکس‌ها روی این سنگ قبر رو میبینم، تولد و وفات رو میبینم، پی میبریم چقدر این دنیا بی‌ارزشه. اینقدر که دیگه درگیر زندگی ماشینی هستیم و درگیر مادیات و اینا، ولی
این بیت یکم آدم رو واقعا به فکر فرو میبره، اینکه چقدر ما توی این روزگار فارغ از اون هیاهو و اون شلوغی‌ها فکر این هستیم که یکم بخوایم خارج از اون استانداردهایی که زمونه روزگار برای ما ساخته بخوایم عمل کنیم. یکم بهش فکر کن. بعدم توی بیت ششمه که میگه قراری بسته ام با می فروشان که روز غم به جز ساغر نگیرم. میگه با خودم عهد و پیمونی دارم که با می فروشا این عهدو دارم که موقعی که حالم خوب نیست، اندوه دارم، به جز پیاله شراب به چیز دیگه متوسل نشم. و اینجا میتونیم اون پیاله شراب و اون نقطه اتصالش تشویق کنیم. موقعی که ما در مقام سپاسگزاری و شکرگزاری برمیاییم، موقعی که وصل هستیم، چه اتفاقی میافته؟ اون موقعی که دیگه خیلی درگیر مسائل و مشکلات زندگی نیستیم، یه کمی از زاویه بهتر میتونیم بهش نگاه کنیم. بریم ببینیم پیام چی برای امروز من و تو داره. پیام امروز صحبت از این میکنه که غم و غصه‌ای روی زندگیت سایه افکنده و به نوعی انگار با این قضیه کنار اومدی و نمیخوای، در تلاش نیستی که بخوای از این موضوع فارغ بشی. دلخوشیت شده انتظار اتفاقی داری که از بیرون وارد زندگیت بشه که همه چی خوب بشه و یا این که به نوعی رقم بخوره آینده برات که باب میل تو باشه. اینو بذاریمش کنار. پیام توی یک نقطه دیگه میگه که به خودت و تصمیماتی که میخوای بگیری اطمینان داشته باش. بر اساس تصمیمات و دانش خودت عمل کن. این نباشه که بخوایم همیشه از یکی دیگه بپرسیم. پرسیدن هیچ ایرادی نداره، مشورت کردن هیچ ایرادی نداره، راجع به اون نمیخوام بگم، ولی اینجوری نباشه که منتظر این باشیم که دیگران تصمیم بگیرن. سوس اراده و ضعیف نباش که بهترین یار و یاور برای خودت اون عزم راسخته. صحبت از عزم راسخ میشه نگاه به جنگ که نمیخوایم بریم. معمولا ما یه سری اهداف بلند مدت داریم، یه سری اهداف کوتاه مدت. ما مجبور هستیم در زندگی شاهد یک سری از موفقیت‌های کوچیک باشیم که اینا برای ما تولید امید بکنه برای دست یافتن به کارهای بزرگتر. کار امروز کوچیک تو نمیدونم چیه، ولی میدونم باید انجامش بدی. چیزی نیستش که کلی بخوایم اینجا بگیم و پیام هم موردی اشاره نمیکنه. برای هر کسی تو هر مرحله از زندگی اون موضوع، اون نیت یک جایگاه خاص داره. به کسی که تا بهش اعتماد نکردی درد و دل نکن. آفتاب صبح امیدت در حال طلوعه. این خیلی عالیه، این خیلی مسرت بخشه، این خیلی به من انگیزه میده. وقتی که صحبت از امید میشه، صحبت از تغییر میشه، صحبت از شکرگزاری میشه و امیدوارم که در جهت اهدافت قدم برداری، آهسته ولی پیوسته. در واقع پیام میخواد اینو بگه که تو قلب خودت خدا رو داری، ارزشت بیشتر از ایناست که بخوای به درگاه دیگران روی بیاری. وقتی درگاه خداوند هست، خدایی که تو لحظه میتونه بهش وصل بشی. تجربه من اینجوریه که باهاش صحبت میکنم، طوری صحبت میکنم که گوشام بشنوه چی دارم میگم. اینجوری نمیدونم، یک حاله‌ای انگار دور و بر من قرار میگیره. این صحبت وقتی که داره به گوشم میرسه انگار مغناطیسی در جریان میشه که دیگه خیالم راحت حرفامو بهش گفتم. خیلی از مواقع من دعا کردن تو افکارم انجام میدم. خیلی چیز ساده‌ای دارم میگم ولی به شدت برای خود من کاربردیه. میومدم تو افکارم مثلا فکر مثبت میکردم و تو ذهنم مرور میکردم، فکر میکردم که دارم دعا میکنم، نمیدونم، ولی از وقتی که بلند صحبت میکنم خواستمو بهش میگم و خودم میشنوم، مطمئنم 100% بهتر داره واسم کار میکنه و ارتباطی نزدیکتر باهاش دارم و از این ارتباط روزانه مراقبت میکنم و پیشنهادم اینه که تو هم امتحان کنی و در
انتهای پیام باید بگم که بی‌نیازی از دیگران راهی برای پرورش عزت نفسه. اینو مد نظرت باشه. بی‌نیازی از دیگران راهی برای پرورش عزت نفسه. و اگه بخوام پیام امروز رو جمع بندی کنم، این که رفاقت و دوستی گرچه یک نعمت الهیه، اما افراط توی این راه و فریب هر کس خوردن دیگه واقعا عاقلانه نیست. دیگه زمونه نیستش که بخوایم اشتباه کنیم. باید حواسمون شیش دونی باشه. تو هم که انسانی متواضع و مهربونی و بهتره که توی این مورد دقت بیشتری بکنی. بدون که به خدا هر کسی که با خدا هست از همه چیز بی نیازه. مهر الهی رو تو دل خودت پرورش بده تا در عین نداری به بزرگی میشه رسید و چه برسه که بخوایم کاری رو انجام بدیم و خدا هم همراهمون باشه. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا همراه من بودی، حوصله کردی و امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از نیتی که داشتی، این پیام بهت تلنگری زده باشه برای یک زندگی بهتر. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.